سلام، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. آرزو هستم، به کانال من خوش اومدید. امروز آموزش این کلاه دلبر رو داریم. من برای سایز 5 الی 6 سال بافتم و شما میتونید برای سایزهای بزرگسال هم برای خودتون یا اصلا بچه‌هاتون هم میتونید ببافید. خب ببینید پشت کار به این صورت، یعنی حالت پاپیونی بسته میشه و من بخوام راجع به طول و عرض کلاه بگم. خب ببینید عرض کلاه عرضش 24 هست. طولش رو بخوام بگم از اینجا، یه لحظه به این صورت بگیرمش. نگاه کنید از اینجا من گرفتم. خب تقریبا 22 الی 23 سانت هم طول کلاه هستش. بافت راحتی داره عزیزان، نگران این نباشید که پولک روی سر اذیت میکنه و اینا، نه، این پشتش هم پولک هست، اصلا اذیت نمیکنه. خیلی یعنی بچهای کوچیک هم میتونن ازش استفاده کنن. خب بریم که آموزش این کار زیبامون رو با هم داشته باشیم. خب عزیزان بریم سراغ آموزش این کلاه جذابمون. من از 2 کانوا استفاده کردم. یکی کانوای هیمالیا آنتی پیلینگ هستش و یکی کانوای پولکیه که مارک لینا شاین هستش. خب اول میریم اینجاش. خب اول میریم سراغ بافت نوارش. ببینید این 50 گرم هست، 115 متر هست و اینم 100 گرمه، 250 متر و رنگ کدش رو بخوام بگم 70441 با میل شماره 4 بافته شده. خب ببینید برای این نوارش ابتدا خیلی راحته. 16 تا سر میگیرم، 2 3 4 5 6 8 9 10 11 13 14 15 و اینم 16 همی. خب یه دونه اینجا گره میزنم. ببینید ردیف اول رو خب یه دونه بر میدارم، بعدی رو میبافم، یه دونه زیر، یک رو، یک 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 زیر، یک رو، زیر و یک رو. خب این ردیف اول یک زیر یک رو بافتم. حالا توی این ردیف دوم ببینید اینا که من برمیدارم. خب این رو رو میبافم. حالا زیر رو نبافته نگاه کنید برمیدارم روی این و دوباره این رو رو میبافم، دوباره زیر نبافته برمیدارم، رو میبافم، نبافته برمیدارم، رو میبافم، نبافته برمیدارم، رو میبافم. یعنی زیر رو نمیبافم، نگاه کنید، رو بافتم، زیر رو برمیدارم، این رو میبافم. حالا ردیف بعدی هم نگاه کن، این رو برمیدارم، حالا اینجا رو دیگه بافتم، زیر رو نبافته برمیدارم، رو میبافم، زیر رو نبافته برمیدارم، رو میبافم، زیر رو نبافته برمیدارم، رو میبافم، زیر رو نبافته برمیدارم،
اینم دقیقا همینه، رو بافته میشه، زیر رو نبافته برمیدارم. خب حالا دوباره نگاه کنید، دوباره باز رو بافته میشه، زیر رو نمیبافم، رو میبافم، زیر نمیبافم. یعنی توی این زیرها بافته نمیشه و فقط رو بافته میشه. اینجوری بافت ما به دولا تبدیل میشه. ببینید دوباره رو میبافم، زیر رو نمیبافم، رو میبافم، زیر رو نمیبافم. دوباره خب به این صورت ببینید دیگه کم کم داره دولاییش رو میگیره، حالت دولا بودنش رو میگیره. نگاه کنید اینجا مشخص نیست. خب ببینید به این صورت این نوار ما بافته میشه. 120 سانت باید ببافیم. من اینجا بافتم به این صورت. نگاه کنید اینا هاش، نگاه کنید، میبینید الان این حالت دولاییش رو، منظور من همینه. ببینید به این صورت الان 120 سانت رو من بافتم. خب حالا میریم سراغ یه لحظه. خب بریم که این رو باز کنم. خب ببینید عزیزان، ای بابا، خب نگاه کنید این رو اینجوری دولا میکنم. خب نگاه کنید ما الان وسط، ای بابا، ببینید این الان وسطشه. خب نگاه کنید این الان وسطشه، یک دونه علامت وسط گذاشتم. خب دور سرمون، خب اگه دور سر شما هر چقدر تعداد باشه از اون یه خورده کمتر میگیریم. مثلا دور سر شما هست یعنی 55 یا هست 58، خب شما 50 سانت میگیرید. یا اگه دور سرتون 45 باشه شما 40 سانت یعنی 5 سانت کمتر میگیرید. خب دور سر الان برای کسی که الان میخوام ببافم 50. خب من چقدر میگیرم؟ 45 میگیرم. 45 رو هم تقسیم بر 2 کنم میشه 20 میشه 22.5، یعنی من همون 22 سانت بگیرم کافیه. خب نگاه کنید اینجا علامت میذارم 22 میشه این قسمت. خب یعنی این قسمت کلاه ما شد. خب از اینم چون کش میاد میبینید یه خورده کمتر میگیرم، یعنی همون میگیرم 20 سانت. خب الان 20 سانت گرفتم. خب ببینید روش اندازه گیری رو بهتون نشون بدم. اینجا من یه دونه اینجوری میذارم نمیبندمش. خب ببینید از این قسمت این رو هم اینجا بذارم که مشخص بشه. دونه ها رو تا اینجا من میشمارم چند تا دونه هستش. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50. خب
نگاه کنید 50 این شد. اینجا یه دونه علامت میذارم. حالا میام این بر 50 تا میشمارم. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 تا هم این ور شد. یک دونه میذارم. خب نگاه کنید این الان شد اندازه دور کلاه، میبینید اینجا. خب حالا من اینجا چیکار میکنم؟ ببینید این الان برای یک بچه 4 ساله مناسب هستش. میبینید جمعاً شد 100 تا با این یکی 101 من دونه دارم. خب حالا از این قسمت نگاه کنید. باز من این رو یه خورده بزرگ میبینم چون یه خورده از این ورم میخوایم ببافیم. من این رو بکنم 45 تا. 1 2 3 4 5. خب این 45 تا شد. اینم همینطور این کارو بکنم 1 2 3 4 5. اینم 45 تا، یعنی الان شد 90. الان دیگه معقوله برای من. امیدوارم خوب متوجه شده باشید که چی کارش کردم. خب حالا نگاه کنید از اینجا من میام کجاست اینجا؟ آها نگاه کنید. حالا از اینجا نگاه من میام به این صورت همینطور که نگاه کنید میبینید دونه بر میدارم 1 2 3. ببینید دوتایی بر میدارم 3 4 5 6. خب حالا این رو میکشم بیرون، این رو داخلش میکنم. دوباره 6 7 8 9 10 11 12. خب میبینید همینطور من این رو میبافم، یعنی اینجوری دونه میگیرم تا برسم به این نقطه. خب ببینید عزیزان من الان اینجا داخل میل کردم. میلم هم 40 سانتیه به خاطر اینکه قراره گرد بافی ببافم. خب حالا اینجا ببینید 10 تا من اضافه میگیرم 1 2 3. اینجا نگرفتم 2 تا 3 تا 4 5 6 7 8 9 و 10. خب الان 10 تا رو گرفتم. حالا ببینید به این صورت من میام این رو
گرد بافیش میکنم. خب اینجا این رو هم در بیارم. این لازمه برای اینکه نقطه شروع ما مشخص باشه. خب ببینید اینجا الان چی کار میکنم. ببینید اینجا میام این یک دونه رو یه خورده اینجا قراره اذیت بشید، دقت کنید. ببینید اینجا دو تایی گرفتن یه خورده سخته. خب ببینید از اینجا من درش آوردم. خب الان دیگه به هم وصل شد. حالا میرم گرد بافی میبافم. توی گرد بافی میدونید که همه به صورت زیر بافته میشه. نگاه کنید خیلی حواستون جمع باشه توی پولک بافی. اذیت میشین ولی ارزشش رو داره. خب به این صورت من یک دور ببافم برسم به اینجا دوباره بهتون نشون میدم. خب نگاه کنید الان رسیدیم به اون جایی که اضافه کردیم. اینجا الان 9 تا فکر کنم چون من یک دونه رو برداشتم. 2 3 4 5 6 7 نه 10 تا 8 در واقع 9 تا ولی با این یکی میشه 10 تا. خب 10 تا از این. حالا دوباره میرم برای بافت بعدی، ردیف بعدی. خب ببینید تا یه حدودی به همین صورت گرد بافی میکنم و میبافم تا برسم به اون نقطه اندازه‌ای که دلخواهم هست و بعد از اون دیگه آموزش این که چجوری اینجاش هلال بیاد، یعنی بالای همون گردی سر هلال بیاد، اون رو بهتون آموزش بدم. خب بریم که فعلا این رو ببافیم. خب عزیزان من اینقدر بافتم. نگاه کنید الان بخوام با مترم اندازه بگیرم میشه حدوداً 13 سانت، یعنی 13 سانت رو من بافتم. خب حالا قراره که دیگه این به صورت هلال در بیاد. خب 102 تا دونه دارم اینجا. حالا 102 تا دونه من. خب نگاه کنید اینجا بهتون میگم 102 تا دونه دارم. 102 تا دونه رو خب تقسیم بر 6 کنم خب در میاد 17. یعنی 17 تا. خب من باید 17 تا دونه اینجوری ببافم بعد 2 تا یکی کنم. 2 تا یکی که کنم این دیگه به صورت، یعنی نگاه کنی این اگه چیز باشه بالای کلاه باشه اینجوری به این صورت خطا در میاد، یعنی این خطا رو قراره اینجا من تشکیل بدم. خب حالا این 17 تا دونه ببینید 1 2 3 اینجوری میشمارم دونه ها رو. خب
و 2 تا کور میکنم. حالا این 2 تا دونه رو از این 7 تا بخوام در بیارم میشه 15. خب میشه 15. الان باید چی کار کنم؟ 15 تا دونه ببافم، بعدش 2 تا یکی کنم. الان بهتون نشون میدم. خب ببینید الان یه دونه رو من بافتم. نگاه کنید اینجا الان یکی رو بافتم. دومی، 3، 4، 5، 6، ای بابا یه لحظه، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14 و 15. خب دوباره بشمارم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15. خب 15 تا بافتم. در واقع 17 تا بود دیگه. وقتی که تقسیم بر 6 کردم در اومد 17. این 2 تا یکی من همون 16 و 17 هستش. خب این رو من چیزم بگیرم که بگیرم تا قاطی نشه، مشخص باشه. ای بابا. خب ببینید الان این 15 تا رو که بافتم، ببینید من اینو به این شکل در بیارم که نگاه، این رو همینجا میذارم، میام 2 تا یکی میکنم. الان دقیقا ما اینجا 2 تا یکی کردیم. دوباره 15 تا میشمارم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14 و 15. خب دوباره یه دونه از اینم میذارم، اینو به این صورت بذارم. حالا این رو 2 تا یکیش میکنم. خب دوباره باز 1، خب 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14 و 15. دوباره اینو میذارم. حالا این رو به این صورت برگردونم و 2 تا یک. دوباره باز 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14 و 15. این رو هم بذارم. اینم بیام 2 تا یکیش کنم به این صورت. خب دوباره باز 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15. دوباره باز این رو میذارم. دوباره میام 2 تا یکیش میکنم. خب دوباره باز 1،
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 نگاه کنید اینم 15. اینجا باز میبینید دوتا موند. خب یه دقیقه اینم بذارم، اینم از 15می و این رو هم میام دوتا یکیش میکنم به این صورت. خب حالا تو این ردیف ما کور نمی کنیم، ما خود این ردیف رو می بافیم، یعنی تو این ردیف کور نداریم، فقط توی یک درمیان کور می کنیم. خب این ردیف رو ببافم. خب حالا نگاه کنید دیگه من به اینا احتیاجی ندارم. خب ما ببینید توی ردیفی که کور کردیم 15 تا برداشتیم. خب بعد یه ردیف بدون کور بافتیم. خب حالا این 1 2 3، حالا توی این سومین ردیف به جای 15 14 تا میبافیم، بعدش 2 تا یکی میکنیم، یعنی ببین یکی در میان. خب ما اینجا چیز میکنیم دیگه، یکی در میان کور میکنیم دیگه. خب الان از یعنی اون ردیف اولی که شروع کردیم 15 تا بود و یه دونه ساده بافتیم، دوباره 14 تا، دوباره با ساده میبافیم، 14 میشه 13، دوباره با ساده میبافیم، 13 میشه 12، باز دوباره ساده میبافیم، 12 میشه 11 و به همین صورت کلاه ما به صورت هلال در میاد. خب من برم تا یه جایی ببافم و بعد دیگه بهتون میگم که تا چه اندازه گرفتم. خب من الان از اینجا دیگه با شمارش میرم. اینجا دیگه من احتیاجی به این گیره ها ندارم، من با خود این گیره ها وقتی که گیره میذارم قاطی میکنم تو این مدل، بدون گیره میبافم چون که با شمارش میرم. نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14. خب دیگه این گیره رو برمی دارم، 14 تا بافتم، میام دوباره 2 تا یکی میکنم به این صورت. و دیگه اون 2 تا یکی که انجام دادیم خب به صورت یه خط خودش مشخص میشه، خیلی تمیز. توی کلاه ها من اکثرا به این شکل میبافم. خب حالا نگاه کنید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14. خب اینو میگیرم، این رو در میارم، دوباره اینجا 2 تا یکیش میکنم، دوباره باز همون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14.
11. خب اینو باز میارم اینجا، اینم میذارمش، دوباره میام اینجا، دوتا یکیش میکنم. خب دوباره باز 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14. این رو هم میگیرم، این رو میذارم اینجا و این رو دوتا یکیش میکنم. خب حالا باز رسیدیم به اینجا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. خب این رو هم بذارم. حالا این دوتا یکیش میکنم. حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و اینم 14. نگاه کنید اینجا باز دوتا موندش. نگاه کنید به این صورت. به این صورت دیگه ما میبافیم. فقط یه چیزی اینجا، یک نکته بهتون اضافه کنم. اینجا تعداد شما هر چقدر تا بود، مثلا 100 بود یا 120 بود، 80 بود، هر چقدر تا بود، توی کلاهایی که میخواین خب این بالاش اینجوری باشه، مثلا میخواین 6 تا خط باشه یا 5 تا خط باشه یا 4 تا خط باشه، یعنی بستگی به تعداد خط هاتون تقسیمش عدد رند باید در بیاد. مثلا این 17 در اومد، باید 18 در بیاد، یعنی 18 و نیم نمیشه، باید به یه چیزی عددی یعنی تقسیم کنید که جوابش رند در بیاد. مثلا در بیاد 19، مثلا در بیاد 18، مثلا در بیاد 17. هرچه تعداد در اومد دوتا ازش کم میکنید. یعنی مثلا برای من الان 17 در اومد، خب برای من الان 17 در اومد، دوتا که ازش کم کردم میشه 15. خب این یعنی 15 تا میبافم، دوتا یکی میکنم. یا مثلا 20 در اومد، خب دوتا ازش کم میکنم میشه 18. خب 18 تا میبافم، بعدش دوتا یکی میکنم. حالا مثلا در اومد 19، دوتا کم میکنم میشه 17، یعنی 17 تا میبافم بعد دوتا یکی میکنم. این از این قسمت بالای کلاه هستش که برای هر کلاهی که میخواین ببافین همین کار رو انجام بدید. یعنی نگاه کنید الان این بالاش قراره مثلا به این صورت هلال در بیاد دیگه، این برای هلال شدنش. یا مثلا یه کلاهی میبافید درز داره، خب ولی میخوایم بالاش هلال در بیاد، یعنی اینجوری نیم دایره در بیاد، هلال در بیاد، همین فرمولی که گفتم رو انجام بدید که واسهتون تمیزتر در بیاد و یعنی خوشگل تر باشه. خب بریم که من این رو کامل کنم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید و به دردتون بخوره. اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومد، خوشحال میشم که ویدیوی منو لایک کنید، سابسکرایب کنید اگه سابسکرایب نیستید و همینطور کامنت بذارید و نظرهای قشنگتون رو برای من بنویسید. برم که این رو کامل کنم و بعد بیام خدمتتون. من تموم کردم، بافتم. در آخر یعنی یک دونه فقط اینجا موند،
یعنی یه دونه اینجا موند و اینکه بعدش دیگه من یک ردیف که اون میونه خالی میبافتم دیگه بقیهش رو نبافتم، دیگه پشت سر هم کور کردم، یعنی تو هر ردیف کور کردم تا رسیدم به این یک. خب اندازه کلاه رو بخوام بگم 20 بود. بیست و دوه. خب 22 سانت شده، 21 22 شده. خب ببینید من اینجا این نخ پولکاش رو گرفتم و چند تا فکر کنم خیلی کم داخل این مونده. حالا این رو میذارم روی این، یه خورده اذیت میکنه. اوه چقدر سفت شد. خب دیگه داخل این سوزن میکنم. خب ببینید اولی رو از اولی میارم بیرون. خب به این صورت دوباره باز میرم روی دومی، به این صورت تک تک داخل سوزن میکنم. به این صورت نگاه کنید داخل سوزن رفت. خب اینجا دوباره باز میام داخل اون یکیش میکنم و این بالا رو میکشم به این صورت. نگاه کنید باز دوباره یک دور دیگه باز میرم تا محکم بشه. اینجا باز ای خدا داخل این پولک گیر کرده. خب الان کجا بودم؟ نگاه کن. حالا باز ادامه این رو دوباره باز به این صورت میرم. قشنگ دیگه محکم شد. خب این رو هم داخل اینجا میکنم. باز اینجا میام محکم کاری میکنم. پولک که داره یه خورده سخته. اینم از این. خب اینجا رو دیگه قیچیش میکنم. اینم از کلاه. خب ببینید این قسمت رو که اینجا زده بیرون، اینا رو من پولکاش رو اینجوری در بیارم تا بتونم مخفیش کنم قشنگ و تمیز. بکنید به این صورت مخفیش کنم که
تمیز باشه. یه چند ردیف رو، یعنی یه چند تا میرم که کار از محکم کاری نمیکنه. خب این رو هم برم دوباره بازی خورده میرم. خب این دو تا هم برم. تمام. اینم از کلاه خوشگلمون به این صورت. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید و برای کوچولوهاتون ببافید.